بیا آقا برو به حق روزه جمعه ها یکی یکی رفت و خبر از تو نیومد. این فراق و فاصله چه آتیشی به قلبمون زد. ما هنوز نفهمیدیم که زندگی بی تو تباهه. داشتن امید بر کسی به جز تو اشتباهه. آخه تنها توی دوای دردمون آقا. خسته شدیم از این آقا. تو این شلوغیا شدیم گم. فرج الله بدجوری کارمون گره خورده. امید این دلای افسرده. بیا برس به داد مردم. نکنه عمرم کفاف دیدن تو رو نمیده. نکنه بمیرم و بگن که آقاشو ندیده. خیلی بد میشه اگه روی تو رو نبینه چشمان. بد نوکر تو رو نبینه و بمیره ناکن. بیا آقا تو رو به حق روزه زینب. دست به دعا میشم برات هر شب. ببین چقدر خالی دستم. یه نگاه کن یا حجت الله علی خلقه. عشقی که تو چشام زده حلقه. یعنی از این جدایی خستم.